بریم؟ بریم. یه زندانی، یه زندانبان، یه بازپرس و یه سگ، اینا شخصیت‌های اصلی داستانی هستن که میخوام بهتون معرفی کنم. خوش اومدید به کانال فرهنگی. من مصطفی فرهنگی هستم. در این ویدیو میخوام کتاب قلاده سرخ رو بهتون معرفی کنم، نوشته ژان کریستوف روفن با ترجمه ابوالفضل الله دادی و نشر مد هم این کتاب رو به تازگی منتشر کرده. امروز 11 مرداد 1403 هست و تقریبا یک هفته از انتشار این کتاب میگذره. خدمت شما عرض کنم که یکی از دوستانم این کتاب رو خوند و به من پیشنهاد داد، گفت احتمالاً تو خوشت میاد. کتاب رو ازش گرفتم و به خاطر مضمون جنگی که داشت من هم فکر میکردم که میتونم با این کتاب ارتباط برقرار کنم و کردم. اما اگه میخوای نظر دقیق ترم رو درباره این کتاب بدونی، لازمه که یه مقدار از کتاب برات تعریف کنم و در انتها نظرم رو هم خدمتت خواهم گفت. خدمت شما عرض کنم که کتاب قلاده سرخ داستان جالبی داره، یعنی اتمسفر داستان واقعا برای من جذابه. یه شهر کوچیکیست در فرانسه، یه زندان داره که توش یک زندانی بیشتر نیست، یعنی تکلیف بقیه زندانی ها معلوم شده، اما یک زندانی در این زندان باقی مونده که یک زندانبانی از این مراقبت میکنه و قراره که به زودی یک بازپرسی بیاد از یه شهر دیگه‌ای تا تکلیف این زندانی هم مشخص بشه. بازپرس قصه ما که وارد این شهر میشه و به زندان میره و با اون زندانی ملاقات میکنه، متوجه یه چیز مرموز و عجیبی میشه. اون مرموز بودن ماجرا یه بخشیش برمیگرده به زندانی که دلش نمیخواد از زندان آزاد بشه و اصرار داره که آقا منو مجازات کنید، من میخوام مجازات بشم. یه بخش دیگه ای از ماجرا هم که مرموزه برمیگرده به فضای بیرون زندان. بیرون زندان چه خبره؟ یه سگی هست که چند روز بیرون زندان واسطاده و زوزه میکشه. بدون این که بخواد لحظه این کارش رو ترک بکنه، پارس میکنه و زوزه میکشه. مردم این شهر به این سگ غذا میدن، آب میدن، سعی میکنن که اون مراقبت ها و یا توجه های اولیه رو به این سگ داشته باشن، ولی این سگ دائم داره زوزه میکشه. یه ارتباطی بین این سگ و اون زندانی برقراره که باید داستان رو بخونید و اتفاقا نقش این سگ در این داستان خیلی کلیدیه. بدیهیه چون اصلا اسم کتاب هم به این سگ برمیگرده، قلاده سرخ. ماجرا از این قراره که این بازپرس قصه ما تلاش میکنه که به زوایای ناپیدای این پرونده اشراف پیدا کنه، دسترسی پیدا کنه، با یکی دو نفر صحبت میکنه، از جمله زنی که با این زندانی رابطه عاطفی داشته و تلاش میکنه سر در بیاره که چرا این زندانی میخواد که در زندان بمونه و مجازات بشه. بچه‌ها این کتاب در قطع جیبی منتشر شده و 160 صفحه هم بیشتر نیست. اگه قرار باشه که من بیشتر از این درباره داستان توضیح بدم، ناچار یه بخشی از این داستان لو میره و برای اینکه خب خیلی دوست ندارن داستان اسپویل بشه، من چیز بیشتری درباره داستان نمیگم. به خاطر همین بذارید نظرمو اول درباره داستان بهتون بگم. داستان برای من کار میکنه. چی کار میکنه؟ یعنی برای من فضای تأثیرگذاری رو داره، برای منی که به خصوص علاقه‌مند به ادبیات جنگ یا ادبیات ضد جنگ هستم. و از طرفی چون من یکی دو تا پروژه بزرگ کتابخونی دارم، یعنی کتاب‌های حجیمی دارم میخونم، ممکنه که یه وقتایی دلم بخواد یه تجربه متفاوتی رو در زمینه کتابخوانی داشته باشم. به خاطر همین یه کتاب جمع و جور و کوچولویی مثل این میتونه به هم کمک کنه. یا اگر کسی مدتی است کتابی نخونده و میخواد که یه کتابی باشه که اونو گرم کنه برای اینکه دوباره به کتابخونی برگرده،
این کتاب میتونه این قابلیت رو داشته باشه. پس از این نظر کتاب محترمی است، کتاب دوست داشتنی است. اما من به داستان یه ایراد بزرگ میگیرم که این ایراد ممکنه از نگاه بعضی ها ایراد نباشه، ولی به ذائقه داستانخوانی و داستان نویسی من این چیزی است که من نمیپسندم. یه جورایی توش اصغر فرهادی بازی در میاره. به چه معنا؟ به این معنا که یه بخش مهمی از اطلاعات داستان رو از تو مخفی نگه میداره. به تو نمیگه که اصل ماجرا چیه تا تو تا انتهای داستان همراه کتاب بمونی. مثال، یه جایی از داستان مثلا بازپرس و زندانی دارن با همدیگه حرف میزنن. بازپرس ازش میپرسه که چرا اون کار رو کردی؟ و زندانی میگه که به این دلیل به این دلیل. چرا دقیقاً هم میگه اون کار؟ یعنی به من خواننده نمیگه که چه کاری انجام داده. چرا این اطلاعات رو نمیدی بهم؟ چرا نمیگی که اون کار چیه؟ چرا منو در یک فضای معلقی نگه میداری بدون اینکه دلیل منطقی برای این تعلیق داشته باشی؟ یا دست کم من هیچ دلیل منطقی براش پیدا نمی کنم. این باگ بزرگ یا این ترفندی که برای من خوشایند نیست که حتما باید کتاب رو تا انتها بخونم تا بفهمم که موضوع اصلی پرونده چیه، به نظر من ایراد اصلی کتابه. من دلم میخواد که نویسنده از اول با من رو راست باشه، بگه این گره داستانه و حالا بریم ببینیم که چطور میتونیم این گره رو باز کنیم. رو همین حساب من شاید رضایت 100% درباره این کتاب جلب نشد، ولی این کتاب رو خوندنی میدونم. به خصوص برای کسایی که مثلا در شروع کتابخوانی هستن، این کتاب خیلی داستان گرمی داره، میتونه شما رو همراه کنه. پس این کتاب به نظر من کتاب خوندنی است و پیشنهادش میکنم که بخونید. شاید شما این سختگیری و این نگاه منو به روند داستان نویسی نداشته باشید. بریم نظرمو درباره ترجمه کتاب بهتون بگم. به نظر من ترجمه ابوالفضل الله دادی در این کتاب نمره قبولی میگیره. متن روانه، هیچ پیچیدگی عجیب و غریبی نداره، گستردگی واژگان خوبه، ویرایش خوب کتاب هم به یک دست شدن متن به نظر من کمک کرده و شما فاصله‌ای بین خودتون و متن اصلی احساس نمی کنید. خیلی هم به نظرم اینگونه نبوده که بخواد مثلا یک مانور قدرتی بده، بگه من انقدر بلدم، زبان ورزی بلدم. نه، خیلی ساده مستقیم کارشو درست انجام داده و همین یه ترجمه تر و تمیز تحویل ما داده. نشر متن هم که قبلا در ویدیویی که برای معرفی رمان سیبیل ساختم تعریفشو کردم. واقعا نشری است که تا اینجا من ازش کتاب بد ندیدم، چه به لحاظ محتوا، چه به لحاظ سر و ریخت کتاب، جلد کتاب، ویرایش کتاب، حروفچینی کتاب، همه چی تر و تمیزه. از اینا که بگذریم واقعا بد نیست. به نظرم یه چیزی هم درباره نویسنده کتاب یعنی ژان کریستوف روفن بهتون بگم که گویا این نویسنده فرانسوی از این آدمای پر جنب و جوش خیلی فعال بوده، یعنی هم کار دیپلماسی انجام داده، ظاهرا سفیر بوده، داستان نویسی رو خیلی جدی دنبال میکنه، انگار برنده جایزه هم شده و ازش 4-5 تا کتاب به فارسی ترجمه شده. بجز همین قلاده سرخ، کتابی به اسم برزیل سرخ، دور دنیا با شاه زیبلین اگر درست گفته باشم، یا دور دنیا با شاه زیبلین، 7 داستان از دوردست ها و یک کتابی که واقعا اسمش جالبه، کتابی به اسم سقوط اصفهان. از اون کتاب هاست که اسمش میتونه ما رو کنجکاو کنه که بریم انتخابش کنیم و بخونیم. این هم یک کوچولو و خیلی مختصر مفید درباره نویسنده کتاب قلاده سرخ. اما اگر منو از نزدیک بشناسید و یا ویدیوهای کانال فرهنگی رو دیده باشید، احتمالاً میدونید که من به ژانر جنگ و ضد جنگ در
ادبیات و داستان خیلی علاقه‌مندم. مثلا احتمالاً میدونید که کتاب محبوب من کتاب در جبهه غرب خبری نیست، مال اریش ماریا رمارک، و هنوز ویدیوشو نساختم. گذاشتم یه بار با یه انرژی مفصلی برم سراغ ساخت ویدیو برای این کتاب. به هر حال این ژانر ادبی برای من جذابه و خوندنش برام کیف میاره. اما یه نکته‌ای هست، ما داستان‌های جنگی رو نمیخونیم که در جنگ احتمالی که پیش رو داشته باشیم قوی تر ظاهر بشیم، با تجربه تر باشیم. من اینجوریم. کتاب جنگی و یا ضد جنگی میخونیم که بفهمیم جنگ چه بلایی سر آدم‌ها و ملت‌ها و دنیا میاره. دیروز یه اتفاقی در تهران افتاد، تروری اتفاق افتاد و حالا انگار پچپچه های یک اتفاق شاید تلخ مثل جنگ داره از دور به گوشمون میرسه. خیلی هم دور نیست، نزدیکه. چرا تصمیم گیران و حاکمان جهان ادبیات جنگی نمیخونن؟ چرا هیچ تلاشی برای این که یه قطره کمتر خون ریخته بشه در این دنیا اتفاق نمیافته؟ ما ادبیات جنگ رو میخونیم به امید این که شاید یه روزی که امیدوارم دیر نباشه صلح فراگیر باشه. سایه جنگ از سر هممون دور، زودی برمیگردیم. تا بعد.